سلامی به پایان به هر یک شما تماشابینان عزیز. این لحظه من میخوام با شما طرز نصب کردن رادیاتور یا خود باتری که گرمی دهنده را پیشنهاد کنم. پیش از همه با ما ضرور است که جوی موافق را برای رادیاتور خود انتخاب کنیم. بیشتر من توصیه میدیم با شما زیر تریزه ها رو که ممکن موافق خواهد بود برای نصب رادیاتور ها. ما سر اول اندازه‌گیری میکنیم آن همون موقع هایی که ما رادیاتور رو نصب میکنیم و البته در این صورت باید که دقت داده شود به خود رادیاتور ما که چه اندازه دارد و بعد از اندازه‌گیری کردن رادیاتور ما بازم جایها رو به خاطر نصب این رادیاتور معین میکنیم و البته آن جاها رو برای نصب کنی موافق میگردونیم. این اساساً از خود رادیاتور شما وابسته است که چگونه اندازه دارد. ان همین به خاطر نصب خود رادیاتور این گونه با ما لازم است که دستک ها را انتخاب کنیم، البته وابسته به خود موقع جابجا گذاری و خود رادیاتوری که این حال من نصب میکنم این دارای نقدر مساحت کلان است و به همین خاطر من میتونم که برای نصب آن از 4 موقع را یعنی که نصب کنم و اگر باز رادیاتوری که مثلا مساحتش دراز باشد میتوانید که باز هم این گونه جاها رو به 6 عدد رسانید. خوب وابسته است از خود رادیاتور شما و باز هم به خاطر قله جایگیر کردن ما دیوار را نیز سوراخ میکنیم. مورد به یادآوری است که البته این رادیاتور ما نه به خاطر یک فصل بلکه میتواند در هر فصلی که ما مثلا در خانه زندگی میکنیم با مضررات یعنی ما با ضرر داشته باشیم به همین خاطر ما باید که او را طرز جایگیر کنیم که همون مستحکمی یعنی که اون به نظر برسد. بالا همون چوبچایی که ما او رو رادیاتور رو با اون ثبت میکنیم البته باید که خوب به درون دیوار اندازیم و بعد از انداختن این گونه رزینه ها بعدا ما همون دستک های ضروری خود رو با اونها نصب میکنیم. البته باید فراموش نکردن همون موقع گیری خود رادیاتور ما که چگونه موقع دارد. چطوری که ذکر کردیم البته که مستحکمی با ما خیلی ضرور است و باز هم اندازه گیری میکنیم که اونها با هم موافق باشند و ان همون قرون رادیاتوری ما باید که درست معین کرده شود و ما در آخر خود رادیاتور رو با دستک های نصب کرده شده میگذاریم و چطوری که میبینید بسیار هم موقع درست و ما معین میکنیم که تا چه اندازه که درست ما رو نصب کرده ایم. البته که در اینجا خیلی ضرور است ما باید که معین کنیم که عیناً و یعنی که با همون اورونی ضروری درست شده است و البته به ما در زمانی توی کشتاری که میگن کرینیک ها باید که کرینیک های ضروری خود موثر رو استفاده بریم تو به خاطر ما در وقت ضروری توانیم که همون حرارت رادیاتور رو تبدیل خود یعنی که نگاه داریم. البته زیاد کردن و کم کردن گرمی و خودی آب از همین
зарур аст ки ин гуна қубурҳои худро ба ҳамаи қубурҳои боқимонда яъне насб кунем ва насбкунӣ аз худи шумо баста аст ки бо чӣ роҳу усулҳо шумо онро насб мекунед. билохура пайдо мешавад ана ҳамон худ мақсаде ки мо доштем билохура ба мақсади худ мерасем ва албатта ки дар насбкунӣ шумо низ бояд ки бодиққат бошед. хуб барои ҳар як шумо зиндагии оломосузаро таманно дорам.